میشه جلوی پاتو نگاه کنی؟ من داشتم درست میرفتم. عوضی دستاپو چلفتی. راستی من بوراک هستم. دانشجوی مهندسی هم. با این تو صبح بیدارم. خوبه دیگه. بیشتر وقت داری به من فکر کنی. با دلی که درد میکنه. میخوام با یکی صداش کنم. دارم بهت یه چیزی میگم. دارم میگم گوش میدم فقط. نمیکنی منو نگاه کن. اصلا نمیفهمی که من و تو لیاقتمون خیلی بیشتر از این حرف هست. یه عواقبی داره. معلومه که داره. آره داره. میدونم. تو خودتو به زندگیم تحمیل کردی. خرابش کردی. زندگیم برو بیرون.